تو این سوال یه عضو داده شده و صورت سوال میگه اگر این سه تا نیروی 2.5 3 و نیم کیلونیوتن به این قطعه وارد بشه و سطح مقطع قطعه هم ابعادش 20 در 40 باشه، المان H رو تنش‌های عمودی و برشی ماکسیموم رو روی این المان H مشخص کنیم. خب اول بایستی المان H رو استخراج کنیم. اگر من از اینجا یه مقطع بزنم و که لبه المان H مشخص باشه، میتونم به یه همچین شکلی بکشم، بگم یک مستطیله که انتهاش هم به دیوار متصل شده، اینجا گیردار هست و المان H هم اینجا قرار داره. این المان H هست. خب برای این مستطیل من محور مختصات بگذارم همون جوری که توی شکل هم هست تا نیروها و گشتاورهایی که روی این هست رو مشخص بکنیم. این محور Z هست، این محور X و این هم محور Y. خب نیروهایی که داریم رو و شکل‌ها رو برش دادیم منتقل می‌کنیم روی مرکز سطح بریده شده، یعنی نقطه مرکز محور مختصات. خب یه نیروی 3 کیلونیوتنی داریم که مستقیم منتقل میشه به مرکز، اسمش رو میگذارم پی X و میدونیم که مقدار پی X هست 3 کیلونیوتن. یه نیروی دیگه داریم، نیروی نیم کیلونیوتن هست. نیروی نیم رو اگر منتقل بکنیم، خب یک نیروی پی وای اینجا منتقل میشه که مقدار پی وای هست نیم کیلونیوتن و با خودش یک گشتاور هم حول محور Z ایجاد میکنه. پس یک گشتاوری رو به صورت به مقدار نیم ضرب در بازو حول محور Z ایجاد میکنه. این گشتاورش به این شکل و این هم دوران گشتاور، اسمش رو میگذارم MZ. پس یک MZ رو خواهیم داشت. MZ مقدارش هم میشود نیم کیلونیوتن ضرب در بازو که 150 میلیمتر باشه، ضرب در 150 میلیمتر و مقدار این M به اصطلاح Z میشه 75 نیوتن متر. خب پی وای هم اومد. یه نیروی دیگه داریم 2.5 کیلونیوتن که وقتی منتقل میشه اولا خودش رو داریم، اسمش رو میگذارم پی Z و مقدار پی Z هست 2.5 کیلونیوتن و پی Z وقتی منتقل بشه خب میتونه در راستای خودش منتقل شه به نقطه B و بعد دوران ایجاد کنه و دورانش حول محور Y هست، یعنی گشتاورش حول محور Y هست. پس یک گشتاوری رو به این شکل اینجا خواهیم داشت، اسمش رو بگذاریم MY، اسمش رو میگذارم MY، این هم دورانش و مقدار MY میشه مقدار نیرو ضرب در بازو. خب نیرو منتقل شد به این نقطه و بازوش هم میشه 150 میلیمتر ضرب در 150 میلیمتر که مقدار گشتاور میشه 375 نیوتن متر. این هم مقدار گشتاور برابر با MY 375 نیوتن متر. خب بریم سراغ تأثیر تمام این عوامل، یعنی پی X، پی Y، پی Z و MZ و MY روی المان H و المان H رو استخراج کنیم. خب قبل از اون من برم مقادیر مومنت اینرسی و مساحت رو هم حساب کنم. مقدار A یا سطح مقطعی که اینجا قرار داره هست 20 ضرب در 40. پس ما 20 ضرب در 40 میلیمتر سطح مقطع داریم. مقدار سطح مقطع میشه 8 ضرب در 10 به توان منهای 4 متر به توان 2. مومنت اینرسی رو حساب کنیم. آی حول Z رو و آی حول Y رو حساب کنم. آی حول Y میشه 1/12 40 ضرب در 20 به توان 3، 1/12 BH3 ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میکنم برای اینکه تبدیل به متر به توان 4 باشه. آی حول Y میشه 20 ضرب در 40 جا به جا نوشتیم، این رو درستش کنیم، میشه 20 ضرب در 40 به توان 3 آی حول Y که مقدارش میشه 10.7 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4.
آی رو حول زد حساب کنم میشه 1/12 40 ضرب در 20 به توان 3 10 به توان منهای 12. آی حول زد میشه 26.7 ضرب در 10 به توان منهای 9 بر حسب متر به توان 4. خب معاینه بسیار رو هم حساب کنیم. حالا بریم سراغ استخراج المان H. برای استخراج المان H اول تاثیر Px رو من ببینم. Px مشخصه که نیروی فشاریه و لبه المان رو فشار میده. پس ما برای المان H به خاطر نیروی Px یک تنش فشاری خواهیم داشت به مقدار سیگما 1. اسمشو بذاریم مقدار سیگما 1. مقدار سیگما 1 به چه شکلی پیدا میشه؟ هست پی به آ. سیگما 1 برابر با پی به آ. خب مقدار نیرو پی ایکس. پی ایکس مقدارش هست 3 کیلونیوتن و آ مساحت رو هم داریم 8 ضرب در 10 به توان منهای 4. پس میشه 3 کیلونیوتن تقسیم بر 8 ضرب در 10 به توان منهای 4 که تنش 3.75 مگاپاسکالی رو روی المان H ایجاد میکنه. خب بریم سراغ تاثیر نیروی بعدی، تاثیر پی وای. بریم پی وای رو بررسی کنیم. خب برای پی وای چه اتفاقی میفته؟ سطح مقطع رو من اگر بکشم و پی وای رو روش در نظر بگیرم، پی وای به این شکل هست. پی وای و المان H لبش این بالاست. میبینیم که پی وای هیچ تأثیر روی المان H نمیگذاره. پس فقط المان H رو استخراج میکنیم به خاطر پی وای و هیچ تنشی روش قرار داده نمیشه به خاطر اینکه Q صفر هست. نیروی پی وای نیروی برشی هست و برای المان H Q صفر هست. پس پی وای رو بررسی کردیم، هیچ تأثیری نداره. نیروی بعدی پی زد هست. برای پی زد شکل مسئله به این شکل مستطیلی داریم که نیروی پی زد داره اینجا وارد میشه و سطح المان این بالا هست. خب تنش ماکسیموم قاعدتا روی المان H اتفاق میفته. پس من المان H رو استخراج میکنم به این شکل که لبه پایینیش تحت برش قرار میگیره المان H و بقیه علامت هاش هم به این ترتیب. مقدارش تاوه و میدونیم که تاو به خاطر اینکه ماکسیموم هست برای سطح مقطع مستطیل از رابطه 3/2 وی به آ به دست میاد. خب میشه 3/2 ضرب در نیروی پی زد تقسیم بر مساحت. پی زد رو داریم مقدارش رو 2.5 کیلونیوتن، مساحت رو هم که داریم. پس میشه 3/2 ضرب در 2.5 کیلونیوتن تقسیم بر مساحت 8 ضرب در 10 به توان منهای 4 که مقدار تاو برای این المان میشه 4.69 4.69 مگاپاسکال. این هم تاثیر پی زد. خب بریم سراغ گشتاورها. یک گشتاور ام وای داریم. ام وای رو بررسی کنیم. ام وای به چه شکلی تاثیر میذاره؟ ام وای به این شکل هست. این گشتاور رو داریم که المان H این بالا قرار داره لبش. پس المان H چون روی تار خنثی قرار داره به خاطر ام وای هیچ تأثیری روی H این ام وای نداره. پس ام وای رو بررسی کردیم. بریم سراغ ام زد. ام زد به چه شکلی هست؟ ام زد به این شکل، یک سطح مقطع مستطیل و یک گشتاور به این شکل. خب ام زد H این بالا هست و ام زد باعث کشیده شدن المان H میشه. المان H رو میکشه. مقدار تنشش رو بذاریم سیگما 2 و سیگما 2 برابر با ام سی آیو. خب مقدار M چقدر هست؟ ام زد رو مقدارش رو داریم 75. آی زد رو هم مقدارش رو داریم 10.7. خب پس ام زد امش هست 75 ضرب در سی میشه شعاع، یعنی چی میشه؟ فاصله تار سی میشه فاصله تار خنثی تا المان. فاصله تار خنثی تا المان میشه نصف 20 تا، یعنی 10 تا. پس 75 ضرب در 10 میلیمتر تقسیم بر آی زد. آی زد هم هست 26.7 ضرب در 10 به توان منهای 9. مقدار سیگما میشه 28.1 مگاپاسکال. حالا میتونیم کامل المان
H رو مشخص بکنیم که به چه شکلی هست. روی المان H ما یک تنش عمودی 3.75 فشاری داریم، یک تنش برشی داریم و یک تنش کششی داریم. پس میتونیم المان H رو مقدارش رو مشخص بکنیم و المان رو استخراج بکنیم. من المان رو اینجا استخراج بکنم. المان H رو داریم. روی المان H یک تنش برشی به این شکل بود که مقدارش هست 4.69 و ضمناً تحت کشش هم هست به مقدار 28.1 منهای 3.75. پس در مجموع المان H وضعیتش به این شکل میشه. یک تنش برشی روش داریم به مقدار 4.69 و یک تنش عمودی داریم به صورت کششی با مقدار 24.35. پس این المان H استخراج شده. حالا صورت سوال میگه که تنش‌های عمودی و برشی ماکسیموم رو پیدا کنید. خب اگر بخوایم دایره مر رو برای این المان ترسیم بکنیم، دایره مرش به این شکل میشه. یه ضلع سمت راست داره مقدار 4.69 که فقط تنش برشی داره و یک ضلع بالا که هم تنش عمودی مثبت داره و هم تنش برشی. پس ما نقطه، اگه اسم گذاری بکنم A و B، نقطه A رو اینجا داریم و نقطه B رو اینجا. این هم قطر دایره مر و بعد هم خود دایره مر ترسیم میشه. خب مرکز دایره مر هم بایستی روی محور سیگماها قرار بگیره. خب الان ما سیگمای A رو میخوایم این نقطه و سیگمای B رو میخوایم، سیگمای C هم که وسط هست. خب برم سیگمای اوریج رو از اول حساب کنم. سیگمای اوریج میشه سیگمای X به اضافه سیگمای Y دوم، مرکز دایره مر. خب فقط سیگمای X سیگمای Y رو داریم ما 24.35 دوم، میشه سیگمای اوریج برای این المان. سیگمای اوریج میشه 12.18. برم شعاع دایره مر رو حساب کنم. شعاع دایره مر میشه رادیکال سیگمای X منهای سیگمای Y دوم به توان 2 به اضافه تau XY به توان 2. خب شعاع دایره مر سیگمای X رو نداریم، فقط سیگمای Y داریم. پس سیگمای Y که هست 24.35 جایگذاری میکنم. تau رو هم داریم 4.69 و شعاع دایره مر میشه 13.05. خب حالا میتونیم سیگمای ماکس رو حساب کنیم. سیگمای ماکس یعنی سیگمای A به اصطلاح میشه سیگمای اوریج. سیگمای A میشه سیگمای اوریج به اضافه شعاع دایره مر. سیگمای اوریج رو داریم 12.18. شعاع دایره مر رو هم داریم 13.05. جمع این دوتا میشه 25.23 مگا پاسکال. این سیگمای ماکسیموم. سیگمای مینیموم میشه شعاع دایره مر، میشه مرکز دایره مر یعنی سیگمای اوریج منهای شعاع. سیگمای اوریج رو داریم 12.18 منهای شعاع رو داریم 13.05. پس سیگمای B مقدارش میشه منهای ممیز 87 مگا پاسکال که انتظارم داشتیم منفی باشه. تau ماکس هم که مشخصه، تau ماکس شعاع دایره مر هست که شعاع دایره مر رو قبلا حساب کردیم 13.05. پس تنش‌های عمودی ماکسیموم و تنش برشی ماکسیموم رو برای المان H مشخص کردیم و به دست آوردیم.